سلام و درود به همه شما عزیزان. امید که آرامش در زندگیتون جاری باشه. در این سری از ویدیوها قصد داریم عبارت پنجم یا همان ذکر پنجم پاکسازی هوپونوپونو اثر جو ویتالی رو براتون بخونیم. خب، بهتره باور کنیم و به خاطر بسپاریم که تغییر خودمون سیاره زمین رو هم نجات میده. فصل اول، جدایی دیگر بس است. این کتاب از عبور از ایگو یا همان نفس، عبور از توهم زندگی و درک چیزی که من آن را الوهیت مینامم سخن میگوید و من برای اینکه بتوانم کانال خوبی برای انتقال این مطالب به شما باشم، این فصل را با نیایش آغاز میکنم. ای ذهن الهی لایتناهی من، از طریق خود برترم مرا از تمامی ناخالصی ها و انرژی های منفی درونی و بیرونی پاک کن تا مجرایی شایسته برای حضور تو باشد. در زمان فعلی جدایی‌های زیادی از نظر فرهنگی، سیاسی، اقتصادی در جوامع بشری وجود دارد. همچنین ما می‌شنویم که در مقایسه با 20 سال پیش مردم سطوح بالاتری از اضطراب، افسردگی و مشکلات روحی و روانی دیگری را از سر می‌گذرانند. اجازه بدهید سخنم را با نقل قول استادم دکتر هیولن از آبراهام لینکلن در سخنرانی سال 1858 ایشان که منتسب به انجیل است شروع کنم. خانه‌ای که در برابر خود تقسیم شود نمیتواند دوام بیاورد. این حرف درباره ملت‌ها، جامعه‌ها، سازمان‌ها، خانواده‌ها و افراد نیز صادق است. در خانه بشریت فرد مخرج مشترک است. وقتی فرد تقسیم می شود، خانه هم تقسیم می شود. به عبارت دیگر، وقتی فردی با خودش اختلاف پیدا کند، جامعه، گروه یا سازمان هم با اختلاف روبرو می شوند. امروزه اختلافات داخلی شدیدتر و شایع‌تر از 20 سال پیش به نظر می رسد. اما من معتقدم که این دیدگاهی محدود در برابر شرایط است. از آنجایی که من درباره پیتی بارنوم، یکی از بنیانگذاران سیرک بارنوم، و بیلی در دهه 1800 و درباره نویسنده الهام بخش بروس بارتون در دهه 1920 کتاب‌هایی نوشتم، تجربه‌هایی را که مردم در دوره‌های مختلف داشتند درک می‌کنم. همچنین به تازگی در حال تحقیق درباره مکتب فلسفی یونان باستان هستم. بنابراین به وقایع 2000 سال پیش نیز علاقه‌مندم. چیزی که امروز می‌بینیم همیشه در طول تاریخ اتفاق افتاده است و چیز جدیدی نیست. شاید وقایع به این دلیل جدید به نظر می‌رسند که ما در حال حس کردن و تجربه کردن آنها هستیم. به علاوه رسانه‌های اجتماعی هر چیزی را به اندازه‌ای بزرگ می‌کنند که گویی تاکنون در تاریخ رخ نداده است. وقتی انگشت شست کسی تصادفاً با چیزی برخورد کند، همه دنیا را باخبر می‌کند. ناگهان اینطور احساس می‌شود که برخورد انگشت شست با چیزی یک مرض مصری جدید است، اگرچه در حقیقت اینطور نیست. بله، مردم چیزهای متفاوتی را از سر می‌گذرانند. اما در آمریکا ما جنگ داخلی و بزرگترین رکود اقتصادی را تجربه کرده ایم. ما وقایع دلخراش زیادی را در سراسر دنیا دیده ایم. من به کشورهایی رفتم که تاریخ وحشیانه‌ای داشتند، تاریخی که آنها را از هم فرو پاشیده است. این تفکیک و اختلاف چیز تازه‌ای نیست، اما ما با آن چه می‌کنیم؟ می‌دانیم که جدایی واقعی میان فرد و الوهیت است. در هوپونوپونو گاهی به خدایان اشاره می‌شود. دکتر هولن خدا را نیروی عظیم، راز بزرگ و آسمانی می‌خواند. مردم فکر می‌کنند از خالق جدا هستند. وقتی احساس کنیم که از منبع آفرینش جدا هستیم، حس می‌کنیم آسیب پذیریم. هیچ حامی و محافظی نداریم و روی این سیاره تنها هستیم.
به نظر می رسد که هر آنچه ترس را در ما برمی‌انگیزد آماده است تا با ارسال انرژی و پیام‌های منفی اقدامات هدفمندی انجام دهد. مادامی که احساس جدایی داشته باشیم، تأثیر عاطفی آن بار منفی را حس می‌کنیم و آسیب می‌بینیم. هوپونوپونو در این زمینه چه کمکی می‌کند؟ هوپونوپونو در زبان هاواییایی به معنی درست کردن اشتباه است. هوپونوپونو یعنی تصحیح ادراکاتی که از زندگی، سیاست، دیگر انسانها و اجتماع داریم. این ادراکات همان چیزهایی را می‌سازند که از آنها گلایه می‌کنیم. این امری عمیق و پیچیده است و می‌خواهم در اینجا از آن پرده بردارم. کتاب محدودیت صفر در سال 2007 منتشر شد. این کتاب در سراسر دنیا پخش شد و طرفداران خود را پیدا کرد. در سال 2013 ادامه کتاب محدودیت صفر را با عنوان در وضعیت صفر نوشته و منتشر کردم. از مردم زیادی شنیدم که با خواندن این کتاب‌ها برای هر چیزی از شفای حیوانات خانگی و شفای روابطشان گرفته تا افزایش ثروت و رونق کسب و کارشان از هوپونوپونو استفاده کردند. من خودم حدود 15 سال است که از هوپونوپونو استفاده می کنم. هوپونوپونو 4 ذکر اصلی دارد که عبارتند از متاسفم، لطفاً مرا ببخش، سپاسگزارم، دوستت دارم. این 4 ذکر صدای ذهن مرا خاموش می کند. چه چیزی در جریان است؟ چرا باید صدای ذهن خاموش شود؟ در نیایش آغازینی که برایتان خواندم از خالق خواستم مرا پاک کند تا بتوانم با تمام وجود خالص بوده و در لحظه حال حضور داشته باشم و صدای او را بشنوم. هرچه بیشتر بتوانم صدای خالق را بشنوم، جدایی کمتر خواهد شد و بیشتر خواهم توانست از طریق الهامات جاری در اینجا به مردم کمک کنم. صادقانه بگویم، هوپونوپونو جاده خروج از جهنم است. من فلسفه ها و نظریه های زیادی را مطالعه کردم. در فیلم راز که مضمون آن قانون جذب، مثبت اندیشی و قدرت ذهن است، ایفای نقش کردم. عبارات مثبت مانند جملات مکتب باستانی رواقیون و مشهورترین هواداران آن امپراتور رومی مارکوس اورلیوس می توانند روز شما را بسازند. از این منظر برای وجود آنها باید خدا را شکر کنیم. زیرا مواقعی وجود دارد که در طول روز به کمک چنین عباراتی نیاز داریم. مثلا تو می توانی. به گفته مارکوس اورلیوس اگر می توانی دوام بیاوری پس دوام بیاور. اما در مرحله خاص اکثر این جملات مثبت و انگیزشی ناتوان و ناکارآمد می شوند. ما در خلق بسیاری از واقعیت‌هایمان همکاری داریم و این کار از درون ما انجام می شود. بسیاری از افراد از چنین چیزی بیخبرند و بسیاری هم تاکنون هرگز چنین چیزی را نشنیدند. حتی وقتی چنین چیزی را میشنوند که شما در خلق واقعیت زندگیتان نقش دارید، با آن بی‌اعتنایی می‌کنند و با آن می‌جنگند و در برابر شنیدن آن به هر شکلی مقاومت می‌کنند. هوپونوپونو به ما می‌آموزد که مسئولیت پذیر باشیم، یعنی مسئولیت شراکت در خلق تمامی وقایع ناخوشایند زندگی خود را بر عهده بگیریم. وقتی این مسئولیت را تقبل کنیم، هوپونوپونو را در زندگی خود فعال می‌کنیم. علاوه بر 4 ذکر هوپونوپونو، تکنیک‌های دیگری نیز وجود دارند که به ما کمک می‌کنند تا درونمان را پاکسازی کنیم. ما از 4 ذکر متاسفم، لطفاً مرا ببخش، سپاسگزارم و دوستت دارم استفاده می‌کنیم تا باورهای ناخودآگاهی را پاک کنیم که بخشی از وجودمان بوده و از آنها بیخبر هستیم و برنامه‌های ما را ایجاد کردند. هوپونوپونو این برنامه‌ها را زدوده و ما را آزاد می‌کند. با پاک شدن این برنامه‌ها ما هرگز دوباره آنها را تجربه نمی‌کنیم.
من در اواخر دهه 1970 در دالاس بی خانمان بودم و 10 سال در فقر زندگی می کردم. با وجود اینکه در سال 1984 کتابی نوشتم و منتشر کردم، اما شرایطم تغییری نکرد و من همچنان آسوپاس و ناشناس بودم. کم کم در همان حال که همواره روی ویژگی‌ها و احساساتم کار می‌کردم و مراقب افکاری بودم که در سر می‌پروراندم، در دهه 1990 چند کتاب دیگر منتشر کردم. با گسترش اینترنت و فعالیت‌های بازاریابیم، لقب بودای اینترنت را از آن خود کردم. اولین کتابی که درباره بازاریابی اینترنتی نوشتم، نگارش سایبری بود و این کتاب یکی از اولین کتاب‌های منتشر شده در این حوزه بود. حدود سال 1998 اولین برنامه صوتی من با نام نیروی بازاریابی تکان دهنده تهیه و پخش شد. این اتفاق نقطه عطفی برای من بود و شهرت خوبی نیز در پی داشت و باعث شد کمی بیشتر به عنوان بازاریاب اینترنتی و تهیه کننده محتوا شناخته شوم. من هنوز هم گرایش معنوی داشتم. از کودکی هم همینطور بودم. آثار رابرت کولیر، کتاب‌های متافیزیکی، کتاب بیاندیشید و ثروتمند شوید ناپلئون هیل و کتاب‌های مشابهی در این زمینه را مطالعه می‌کردم. در نتیجه این مطالعه‌ها کتاب کوچکی نوشتم به نام بازاریابی معنوی که موفقیت خوبی کسب کرد، تا آنجا که روزنامه نیویورک تایمز درباره آن مطلب نوشت. بازاریابی معنوی بر اساس تقاضای مشتری چاپ می‌شد. ناشر بزرگی از کتاب استقبال کرد و با تغییر نامش به نام عامل جذب آن را بر سر زبان‌ها انداخت و منتشر کرد. کتاب عامل جذب یکی از اولین کتاب‌های محبوب در زمینه قانون جذب بود. زنی از استرالیا با من تماس گرفت و مرا دعوت کرد تا در فیلمی با مضمون قانون جذب ایفای نقش کنم. من تا آن زمان در هیچ فیلمی شرکت نکرده بودم و به نظرم مایه مباهات بود. آن فیلم همان فیلم راز بود. فیلم راز زندگی بسیاری از انسانها را از جمله زندگی من را دگرگون کرد و من را وارد مسیر جدیدی کرد. پس از حضور در آن فیلم بود که یک معلم معنوی شدم. در این مرحله من همچنان روی افکار و احساساتم کار می‌کردم و معنویت خودم را جستجو می‌کردم و همچنان سعی داشتم که جهان هستی را بشناسم. اگرچه با بازاریابی اینترنتی، تهیه محتوا، معنویت، قانون جذب و راز آشنا شده بودم، هنوز هم کارم ناتمام بود. هنوز به طور کامل اقناع نشده بودم. به نظرم چیزی کم بود و درست در همین زمان با هوپونوپونو آشنا شدم. اولین باری که به هوپونوپونو برخوردم با بی‌اعتنایی از آن گذشتم، چون به نظرم خیلی نامعقول و مضحک بود. با خودم گفتم چطور ممکنه با گفتن چند ذکر در درونم دیگران تغییر کنند؟ چطور میتوانم جهان را با همین چند ذکر دگرگون کنم؟ البته در کتاب محدودیت صفر داستان معروفی را درباره روانشناسی به نام دکتر هولند تعریف کردم که با کمک هوپونوپونو تمامی تبهکاران روانی بستری در یک بیمارستان را شفا داده بود. چطور ممکن است؟ برای من هم باور کردنی نبود. 1 سال طول کشید تا توانمندی دگرگونسازی هوپونوپونو را بپذیرم. سپس با درک عمیق و اطلاعات زیادی که به دست آوردم برای نوشتن کتاب محدودیت صفر دست به کار شدم. این کتاب را در سال 2007 منتشر کردم و تقریباً همان زمانی که فیلم راز پخش شد. این کتاب را می توانید به صورت صوتی در قسمت پلیلیست ها گوش کنید. جالب این بود که درست وقتی فیلم راز من را در زمینه قانون جذب مشهور می کرد، من علاقه‌ام را به آن از دست می دادم، چون هوپونوپونو توجهم را به خود جلب کرده بود. همچنین در آن زمان در حال پرده برداشتن از مراحل آگاهی و بیداری بودم که فهمیدم راز و قانون جذب در واقع سطح پایین‌تری از بیداری و آگاهی هستند. وقتی به مرحله بالایی می رسید،
به محدودیت صفر دست می‌یابید، یعنی همان جایی که هوپونوپونو از آن سخن می‌گوید. در همان حال که از هوپونوپونو استفاده می‌کردم، آدم دیگری شدم و بیشتر از اینکه پیرو انگیزه باشم، از الهام پیروی می‌کردم. بیشتر از اینکه هدف مدار باشم، به نجوای درونم گوش می‌کردم و بیشتر از آنکه به دنبال خواست ایگوی خود بروم، به آنچه نیروی برتر یا الوهیت به دلم میانداخت عمل می‌کردم. تغییرات فوق‌العاده‌ای در من و زندگیم به وجود آمده بود. من هنوز هم در حال بررسی و یادگیری بیشتر درباره هوپونوپونو هستم. هنوز هم در پی دریافت الهام بیشتر از جانب الوهیت هستم که تنها دلیل ذکر پنجم است. ذکر پنجم یک دریافت مستقیم از جانب الوهیت است. در فصل 4 در این باره به تفصیل صحبت خواهیم کرد. ذهن ناخودآگاه پر است از محدودیت‌ها، برنامه‌ها و سیستم‌های اعتقادی. در واقع یک الگوی ذهنی که ذهن خودآگاه از آن بیخبر است. ذهن ناخودآگاه خارج از بدن فیزیکی ما زندگی کرده و خارج از کنترل آن عمل می‌کند. دکتر جان سارنوی مرحوم، متخصص توانبخشی و مشکلات کمر، دریافت که مشکلات ناحیه کمر خشم‌های سرکوب شده است. ممکن است مبتلایان به کمردرد خشمگین به نظر نرسند و از آرامترین افرادی باشند که در زندگی خود دیده اید. این حقه ذهن ناخودآگاه است که آن فرد را از احساس خشم محافظت کرده و میگوید این شخص نمیتواند چنین بار عاطفی سنگینی را مدیریت کند، پس بهتر است این درد در ضعیفترین نقطه بدن او نمایان شود. مشکل بیماران دکتر سارنو کمردرد بود، دردی که هیچ ارتباطی با جراحات و مشکلات دیسک نداشت، چون افراد مبتلا به دیسک کمر هیچ دردی نداشتند. دکتر سارنو به این موضوع پی برد که این ذهن ناخودآگاه است که سعی دارد از طریق درد خود را نمایان کند. این موضوع چه ارتباطی با هوپونوپونو دارد؟ هوپونوپونو به یافتن و زدودن باورهایی می‌پردازد که در ذهن ناخودآگاه جا خوش کردند و باعث ایجاد بیماری و ناخوشی می‌شوند. بسیاری از افراد هوپونوپونو را برای هر چیزی به کار می‌برند، از بیماری‌های عفونی گرفته تا سرطان و برخی بیماری‌های ناشناخته. چند سال پیش به من و اعضای خانواده‌ام خبر دادند که مادرم تحت مراقبت‌های ویژه در بیمارستان اوهایو بستری شده است. ما فکر می‌کردیم که این آخرین دیدار با مادرمان است. وقتی من آنجا بودم، فقط 2 یا 3 نفر در بخش مراقبت‌های ویژه بستری بودند و سایر بیماران آن بخش چشم از جهان فرو بسته بودند. به مادرم نگاه می‌کردم و احساسات مختلفی را تجربه می‌کردم، از جمله خشم از خودم، از مادرم و از خدا. چرا این اتفاق افتاد؟ من سعی می‌کردم کسی را برای سرزنش کردن پیدا کنم. تخصص من در متافیزیک و بازاریابی بود و سررشته‌ای از پزشکی نداشتم. بنابراین تنها چیزی که در آن زمان به دردم می‌خورد هوپونوپونو بود. روی صندلی کنار تخت مادرم نشستم. بقیه خانواده بیرون اتاق در حال گریه و زاری بودند. در همان حال که نشسته بودم، آرام و بی صدا بارها و بارها با خود تکرار کردم: متاسفم، لطفاً من رو ببخش، سپاسگزارم، دوستت دارم. من این کار را برای برگرداندن مادرم به زندگی انجام نمیدادم. میخواستم آرامش بگیرم. یکی از مزایای هوپونوپونو این است که به شما آرامش میبخشد. وقتی شما به آرامش میرسید، جهان در پاسخ به آرامش شما تغییر میکند. من تکرار کردن ذکرها را ادامه دادم تا به آرامشی نسبی رسیدم. باید بگویم که آرامش مطلق نداشتم، اما به اندازه‌ای آرامش پیدا کرده بودم که خودم را خوب حس کنم. سپس پزشکان و پرستاران گفتند که همه ما باید بخش را ترک کنیم. روز بعد از بیمارستان تماس گرفتند و گفتند حال مادرم بهتر است و می‌خواهد به خانه برگردد. او به خانه برگشت و تا 3 سال به زندگی خود ادامه داد. آیا هوپونوپونو مادرم را شفا داد؟
بر اساس اصول هوپونوپونو جهان بیرون بازتاب درون ماست. دیدن مادرم در جهان بیرون به نوعی نگاه کردن به یک توهم بود. به گفته بودا زندگی یک توهم محض است و ما فقط فکر می‌کنیم که آنجاییم. چیزی که در جهان بیرون می‌بینیم در حقیقت منعکس کننده درونیات ماست. اگر مراقب آنچه در درونمان می‌گذرد و آرامش ما را به هم ریخته می‌کند باشیم، می‌توانیم توهم خود را تحت تأثیر قرار دهیم. درباره مادرم نیز ظاهراً همینطور بود. من تجربه عاطفی بسیار قدرتمندی را شرح دادم که تجربهش کردم. حالا هوپونوپونو چطور میتواند به حل برخی مسائل عاطفی در فرهنگ ما کمک کند؟ به نظر من هوپونوپونو در ارتباط با مسائل عاطفی خیلی بهتر، سریعتر و عمیق‌تر عمل میکند. چون احساس سوخت آن را تغذیه میکند. احساس توجه شما را به خود جلب میکند. گفتن پایم درد میکند یک چیز است و گفتن احساس خودکشی دارم چیز دیگر. وقتی عواطف خام را تجربه میکنید آن را پنهان نکنید. با آن روبرو شوید. آن را محترم بشمارید. در آغوشش بگیرید و 4 ذکر پاکسازی را با خود تکرار کنید. وقتی این کار را انجام می دهید، هوپونوپونو زنده می شود. شما آن را با احساس و عواطف خود برمی افروزید و آن منشأ احساس را پیدا خواهید کرد. یک فکر یا به احتمال زیاد یک خاطره احساسات را برمی انگیزانند. و قاعده این است که وقتی افراد در حال حس کردن عواطف طاقت فرسا و اجتناب ناپذیری هستند، پای یک خاطره در میان است. در هوپونوپونو حاکم ذهن شما یا یک خاطره است یا الهام. تقریباً 99.9% از ما انسان‌ها با خاطرات خود زندگی می‌کنیم و هر چیزی ما را یاد چیز دیگری می‌اندازد. در واقع ما در لحظه حال حضور نداریم و از معجزه تکرار نشدنی لحظه جاری غافل هستیم. اکثر ما کوله‌باری از گذشته را با خود حمل می‌کنیم. وقتی احساسی به سراغمان می‌آید، باید ریشه آن را بیابیم. اولین بار چه زمانی چنین حسی داشتید؟ در این مسیر تنها چیزی که بدان نیاز دارید تکرار کردن 4 ذکر متاسفم، لطفاً مرا ببخش، سپاسگزارم، دوستت دارم به عنوان مانترا، دعا یا توبه است. وقتی در حال تجربه کردن آن احساس هستید، این ذکرها را خطاب به خدا، طبیعت، گایا یا نیروی برتر در دل بگویید. در دین اسلام گفته می شود که خداوند 99 اسم دارد، شاید هم بیشتر. دکتر هولن خالق را الوهیت می خواند. شما از الوهیت درخواست می کنید آن احساس ناخوشایند را آشکار، آزاد و پاک کند. هوپونوپونو هم برای مشکلات فیزیکی هم برای مشکلات روحی به کار می رود. می خواهم جای خالی را پر کنید. چه احساسی در شما وجود دارد که برایتان ناخوشایند است؟ حالا با تمرکز بر آن احساس 4 ذکر هوپونوپونو را تکرار کنید. در این حالت شما در حال کار کردن با الوهیت هستید که برای برقراری آرامش هیچ محدودیتی ندارد. جان کلام هوپونوپونو درباره یکپارچگی، تمامیت و صلح است و همینطور کنترل. افراد زیادی در جستجوی کنترل هستند بدون اینکه بدانند بیش از آنچه فکر می‌کنند تحت کنترل هستند. بسیاری از انسان‌ها وقتی مشکل جسمی یا عاطفی را حس می‌کنند، احساس می‌کنند کنترل در دست آنها نیست. احساس می‌کنند همه وقایع علیه آنهاست. احساس هرج و مرجی دارند که منجر به اختلال در خواب، استرس، مشکلات جسمی و مشکل در روابط با دیگران می‌شود. آنها می‌خواهند چیزی کمکشان کند تا کنترل را به دست بگیرند. فلسفه‌های سنتی اغلب ما را تشویق می‌کنند تا کنترل زندگی خود را باز پس بگیریم. بیماری را با شکست دادنش کنترل کنید. روابط و مقاصدتان را کنترل کنید. هوپونوپونو این مشکلات را شفا می‌دهد.
اما این شفا لزوماً از دیدگاه به دست گرفتن کنترل نیست. در واقع بخشی از مشکل این است که شما کنترل را در دست دارید، زیرا در نهایت کنترل در دست شما نیست. قانون جذب نیز دچار چنین اشتباهی می شود. کنترل در دست شماست، اما شما کنترل کامل را در دست ندارید. شما بیش از آنچه تصور کنید دارید، اما مسئولیت آن را ندارید. شما خدا نیستید. در عین حال شما کنترل کافی را برای انتخاب کردن چیزهایی که می توانند برایتان مفید باشند دارید. اخیراً تعدادی تجهیزات ورزشی خریده بودم که به دستم رسید و طوری بسته‌بندی شده بود که برای باز کردن آن به آچار فرانسه نیاز داشتم. من اهل ابزار نیستم و جعبه ابزار و آچار و پیشگوشتی ندارم. اما برای باز کردن بسته‌بندی به آچار نیاز داشتم و می دانستم که باید بروم و یک آچار بخرم تا بتوانم جعبه را باز کنم و قطعات تجهیزات را سرهم کنم. هوپونوپونو نوعی آچار فرانسه است. شما می توانید برای باز کردن هر انسدادی از آن استفاده کنید تا به بهترین ها دست یابید. من نمی خواهم خودم را به هوپونوپونو محدود کنم. می خواهم از آن مانند ابزاری استفاده کنم که مرا آزاد می کند و برای ورود به مرحله بعد کمکم می کند. هوپونوپونو ابزاری خارق العاده و خدادادی است. راهی بسیار ساده و آسان است و به شما کمک می کند تا به مرحله آگاهی راه پیدا کنید. از نظر من هوپونوپونو راه خروج از جهنم است. پایان فصل اول. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. تا یک ویدیوی دیگر و فصل بعدی، خدا نگهدار.